بابا زنگ میزنه. بله بابا. شهرداماد کجایی پس ها؟ من هنوز تو شرکتم. امروز روز جشن ازدواجته و تو هنوز تو شرکتی؟ بگو ببینم تونستی مرخصی بگیری یا نه؟ راستش نه نتونستم. آخه چرا؟ من تازه اومدم سر این کار بابا، به این راحتی ها بهم مرخصی نمیدن. ولی خیلی خوب، بعدا راجع به این مسئله با هم دیگه حرف میزنیم. فقط هرچه زودتر خودتو برسون خونه. باشه بابا، راستش میخوام یه چیزی رو بهت بگم. بگو عزیزم، حرف بزن. در واقع موضوع خیلی مهمیه. بابا راستش من حرف بزن دیگه، چرا اینقدر داری کشش میدی؟ خواستم بهت بگم من دیر میام. من امروز دیر میرسم خونه. خیلی خب باشه، به کارت برس، کارتو انجام بده. ولی یادت باشه امشب جشن ازدواجته. باید قبل از شروع مراسم تو مراسم حضور داشته باشی. آخه ناسلامتی تو دامادی. باشه باشه بابا. این چیزی نیست که بشه پای تلفن گفت. باید رو در رو بهشون بگم. باشه؟